امروز صابر کاظمی والیبالیست 26 ساله عزیز کشورمون که سالهای سال برای تیم ملی والیبال ایران افتخار آفرینی کرد، جز خوبان ما بود، متاسفانه چشم از جهان فرو بست. خواب و تب من، لالایی شب من، بردی بب من تنها، ببردی خنده از لب من، بب من بی کرد هر شورم از تمام، از درد غم و دوری، اتشور اتکاد مشیده دوتا دستی که آرنجت از آفتاب میزنه دم، زانوات رفیق چونتن نگار، یه ترسی از جهان به قدر این جهان، همیشه یه هتل و گیره تو گلوگاه گلو شک بلیت دیدن منظر است.